chi butech. Okay, in the name of Allah, the most compassionate and the most merciful. So today we will discuss about new program, means new subject, which is HTML. HTML is depend upon web designing, web sections. In Photoshop we design pictures, logos, and simply we can say we design graphics. But in HTML we design web pages. How to design, how to build web pages, and how to give effect for our web pages. So these are will be discussed in HTML program, means hypertext markup language. HTML خودش یک پروگرام است. با خاطر چی استفاده میشه؟ با خاطر جور کردن وب پیج استفاده میشه. وب پیج چی را میگن؟ صفحه اینترنتی. ما بالای پروگرام فوتوشاپ هم بس کردیم. پروگرام فوتوشاپ با خاطر چی استفاده میشد؟ تصاویرها را دیزاین میکرد، لوگوها را دیزاین میکرد و همچنان یعنی سیمپل ساده بگیم که یعنی گرافیک دیش دیزاین میشد. استایل ایمیج دیش دیزاین میشد. استایل ایمیج یعنی تصاویر ساکن دیزاین میشد. و حال بالای HTML ما بس میکنیم. HTML Hypertext Markup Language یک زبان است که در امی زبان ما میتوانیم صفحات اینترنتی را دیزاین کنیم و مربوط به کدام سکشن میشه؟ مربوط به بخش وب دیزاین میشه. وب دیزاین یعنی صفحه وب چطور دیزاین شده میتونه. نوت اگر میگرفتین میتونیم که نوت هم بگیریم. HTML مخفف از چی است؟ Hypertext Markup Language که بالای هر حرفی بس میکنیم. هایپر از هایپرلینک گرفته شده. تکست خو همتان میفهمین که چی را میگه؟ معلومات هم میگه. و مارکپ نام یک زبان است. نام چی است؟ نام یک زبان است. مارکپ لنگویج یک زبان است که به نام چی میشه؟ به نام مارکپ است که در زبان مارکپ ما یک صفحه وب دیزاین میکنیم. چی را دیزاین میکنیم؟ صفحه وب دیزاین میکنیم. هایپر مینز هایپرلینک. در نت وقتی که شما داخل میشین هر تکستی از اون که ببینید او به کدام شکل دیسپلی میشه؟ به شکل لینک است. یعنی بالاش که کلیک میکنید یک صفحه دیگه باز میشه. وقتی که شما تایپ میکنید www.google.com صفحه گوگل باز میشه و کدام چیز را که در تکست باکس گوگل درج میکنی مکمل درباره از اون برات معلومات ارائه میکنه. خود تکست های لینک شدگی دو دیده میشه. بالای هر کدامش که کلیک میکنی یک صفحه دیگه باز میشه. باز بالای یک تکست که کلیک میکنی صفحه دیگه باز میشه. یعنی او تکست های لینک شدگی تمامش در کدام زبان دیزاین شده؟ در زبان مارکاپ است. HTML is a language for describing website. Describing means explaining. تشریح کردن. HTML یک زبانی است که وبسایت را برای تشریح میکنه. چی رقم جور شده؟ چطور جور شده؟ و کدام تگ ها دیش استفاده شده؟ از کدام تگ ها استفاده کردی؟ و کدام تگ ها را چی رقم استایل دادی؟ یعنی مکمل پیج برای describe میکنه، تشریح میکنه. HTML program depend upon web designing section. HTML مربوط به کدام بخش میشه؟ مربوط به وب دیزاین میشه. نه سعی کنید یکی وب دیزاین است، یکی وب دیولپمنت. یکی وب دیزاین است، یکی وب دیولپمنت. فرق زیرا باید از بفهمی. یگان نفر برات میگه که وب دیزاین چی را میگه و وب دیولپمنت چی است. دو نوت نیست، اضافه تر است کی. What is contrast between web design and web development? Web design kas web design desktop basis. Web development kas server basis. The static web page design میشه یا website design میشه و دی کس dynamic
وبسایت دیزاین میشه. static website کدام وبسایت میگه؟ those websites in which we cannot bring changes online. Dynamic website, those websites in which we can bring changes online. Dynamic website means high level. You note connect the Shirish. خلاص done. Done. Web design که است desktop basis. desktop base چی را میگه؟ یعنی یک نفر او را دیده میتونه و اون یک نفر دو کار کرده میتونه. یک چیز را که ما جور میکنم تنها او را خودم دیده میتونه، او را دیگه کسا دیده نمیتونه. و وب بیس چی را میگه؟ وب بیس یعنی که او را همگی دیده میتونه، همگی همزمان دیش کار کرده میتونه، او را وب بیس میگه یا سرور بیس. سایکو در خود دسکتاپ بیس ما استاتیک وبسایت دیزاین میکنیم و استاتیک وب پیج. static web page means static website means low level website که لیولش چی باشه؟ سطحش پایین باشه. و این رقم وبسایت ها کدام رقم شکل از خود داره می باشه؟ شکل از خود داره می باشه که آنلاین دو تغییرات وارد شده نمیتونه، آنلاین دیش تغییرات آورده نمیتونی. مثلا یک وبسایت را برات بگم، فیسبوک یک وبسایت است یا نیست؟ وقتی که یک واقعه میشه دفعتاً که این فیسبوک تا باز کنی هم عکس دیده میشه. یا فرض مثال تلویزیون تو را وبسایت شا باز کو، کدام واقعی که میشه بریکینگ نیوز دوجا دایرکتلی برات نشان میده. این دفعتاً چنجز دی میاره، آنلاین چنجز میاره، نه او آفلاین نیست. یعنی سرور بیس است، هر کس همزمان میتونه که تمام خبرهای زوره ببینه. و فعلا ما شما بالای دسکتاپ بیس بس میکنیم که چطور اول سیمپل جور میشه و دینامیک جدا یک بخش است. و در دی آی تی ما بالای وب دیزاین بس میکنیم. بالای چی؟ وب دیزاین. که در وب دیزاین اولین پروگرامش عبارت از کدام پروگرام است؟ عبارت از HTML است. بالای HTML باز بالای CSS. وب بیس در وب بیس دینامیک وبسایت ها جور میشن. دینامیک means های لیول وبسایت های پیشرفته سرور بیس باشه. مثلا گوگل همزمان تا هم باز کرده میتونه، یا هم باز کرده میتونه، یا هم باز کرده میتونه. اتو نیست که یک نفر کارش خلاص شد باز دیگه استفاده کنه، دیگه نفر کارش خلاص شد باز دیگه استفاده کنه. نه، همزمان هر کس میتونه کور دیش دسترسی پیدا کنه. میتونه یا نمیتونه؟ پس این سرور بیس است. و در سرور بیس یا در دینامیک وب پیجز ما جاوا را استفاده میکنیم. جاوا است، ASP.NET است، JSP است و مختلف قسم پروگرام های دیگه است، PHP. این پروگرام ها را یوز میکنیم. دینامیک وبسایت ها که جور میشه، نه جدا یک بخش است. اگر کسی میخوان باز اسپیشال میتونه کلاس بگیره، بر خود یک سال برش درس میتونه.
دی دینامیک جور میشه، یعنی آنلاین هر کسی میتونه کیرا دیج دسترسی پیدا کنه و ازش استفاده کنه میتونه. جاوا اسکریپت است. خلاص شده کی؟ done. HTML program is used for building web page. HTML بخاطر چی است؟ بخاطر جور کردن وب پیج است. مثلا وقتی که شما یک صفحه اینترنت هم میخواین که جور کنید، خیر کدام لنگویج باید که دو استفاده شود؟ زبان HTML. لنگویج HTML باید که دو یوز شود. بخاطر چی؟ بخاطر جور کردن، بخاطر کریت کردن، بخاطر بیلد کردن یا استبلیش کردن یک وبسایت یا یک وب پیج ما کدام لنگویج یوز میکنیم؟ HTML یوز میکنیم. HTML بخاطر چی است؟ بخاطر جور کردن یک وبسایت یا یک وب پیج استفاده میشه. HTML is derived from a language SGML Standard Graphics Markup Language. HTML زبانش از این زبان گرفته شده. زبان HTML از این زبان گرفته شده. قسمی که فعلا ما شما بگیم که دری از کجا گرفته شده، از دره گرفته شده، در از کجا گرفته شده، یعنی مکمل شجریش اگر بکشی. پس زبان HTML از این گرفته شده. SGML means Standard Graphic Markup Language. yes کمی. از کدام زبان؟ از این زبان است. مشکل خونی است اگر نیده اسلاید. Do you have any question؟ نداره شما سوال؟ نیست؟ یک رقم روزه داری بخیالم باز. HTML is not a programming language. این programming language نیست. programming میفهمین چی را میگه؟ پروگرام سازی. یک پروگرام که جور میکنی. یعنی یک زبان پروگرامینگ نیست. در دنیا چند رقم لنگویج کامپیوتر برای خود داره؟ تقریبا 60 لنگویج داره. چند لنگویج است؟ 60 لنگویج هست. خب یکی از این همچنان شامل از اونها میباشه، یعنی مطلب HTML شامل از اونها نیست. از اون 60 لنگویج نیست. این جدا یک بخش است، یک دنیای دیگه است. It is a markup language. یک زبان مارکاپ است. مارک چی را میگه؟ مارک means نشان. که برات میگم که در داخل چی کار میشه؟ در داخل نشان کار میشه. HTML is not case sensitive language. case sensitive چی را میگه؟ case sensitive. در اکسل شما خونده نه؟ case sensitive. خرد بزرگ. case sensitive یعنی فرق نمیکنه که کدینگ زیر با حروف بزرگ کنی یا با حروف کوچک. با هر case sensitive که تایپ کنی و قبول میکنه. خب مقصد لنگویج خودش باشه. لنگویج خودش باشه که استفاده کنی. یعنی با مشابه خودش رفتار کو. این فرق نمیکنه که حروف بزرگ باشه یا کوچک باشه. HTML document contains HTML tags and plain text. HTML document بعض اشخاص وب پیج میگه، بعض اشخاص HTML document میگه. با هر دو نام یاد میکنن. یا وب پیج یا HTML document. Contain HTML tags and plain text. صحیح کو؟ در اکسل ما فانکشن داشتیم. فانکشن چی را میگه؟ فانکشن وظیفه معنا نمیده دیگه. خودش یک عملیه است. یک عملیه را انجام میده. با خاطر چی یک عملیه را انجام میده؟ صحیح کو؟ این یک فانکشن گفته میشه. مثلا سم یک فانکشن است یا نیست؟ این جدا یک لنگویج است. در HTML باز فانکشن گفته نمیشه، بلکه برای کد از چی گفته میشه؟ تگ گفته میشه. دارای تگ می باشه. برش تگ میگه تگ HTML اور کد HTML. به دو نام یاد میکنه. فکرتان باشه. تگ HTML یا کد HTML. برای از این فانکشن میگه، برای از این تگ میگه. در HTML تگ گفته میشه. تگ HTML یا کد HTML. Done?
پلین تکست چی را میگه؟ پلین تکست این نوتپد را میگه، کدهای زیاد نوتپد میشه. خب پلین تکست است، ساده است. تگ، خود تگ چی را میگه؟ tags are used to mark up certain information to be displayed in the browser. تگ خودش چی است؟ تگ خودش مشخص این معلوماتی را که تو میخوای که در وب پیج دیسپلی شوه، این را باید که در یک تگ معین بگیری، در داخل یک کد معین بگیری. مثلا شما وقتی که یک تکست بولد میکنید او را انتخاب میکنید، دیگه یک کماند مشخص بالای زیر اپلای میکنید که اینمی کماند کارش چی است؟ یک چیز را برات بولد میکنه. اینمی کماند کارش است که مشخص یک ساحه را برات ایتالیک میکنه. خیر بخاطر نشان دادن معلومات در یک وب پیج باید که سرتن تگ استفاده کنی. سرتن تگ که این سرتن تگ در چی قرار داره؟ در مارکاپ لنگویج قرار داره، در زبان مارکاپ است. یعنی هر تگ، هر کد از خود یک سرتن چی را میگه؟ معین میگه، مشخص یک کار از خود داره میباشه که با واسطه از اون میتونی معلومات در وب پیج یا همچنان در وب براوزر میتونی که دیسپلیش کنی. تا که وب براوزر نباشه خب معلومات دیسپلی شده نمیتونه. وب پیج در چی دیسپلی میشه؟ خود در وب براوزر دیسپلی میشه. بالای وب براوزر هم میم خود وب براوزر چی را میگه؟ سعی کو به شکل تگ یوز میشه. این یک تگ است. در اکسل که بود یک فانکشن که یوز میکردی، اول مساوی میدادی، بعد از او چی کار میکردی؟ نام فانکشن یوز میکردی، صحیح است؟ باز قوس باز میکردی و قوس بسته. دیجا کس اول انگل بریکت باز میکردی، در اکسل برش لیز دن میگفت، گریتر دن میگفت و دیجا نام اصلی از چی است؟ انگل بریکت. نام اینا رو یاد بگیر، انگل بریکت است. این قوس باز قوس بسته ای را انگل بریکت یاد میکنه. خب مثلا فکر کن که مساوی را مساوی دیجا تایپ کردی، دیجا ما انگل بریکت تایپ کردم، در داخل از چی کار میشه؟ تگ نیم کار میشه. قسمی که دیجا نام فانکشن میتی بعد از مساوی، بعد از این تگ نیم در داخل ازی درج میشه. نه اینی رسه که او خو انگل بریکت نام ازی را تایپ کردم، نام ازی را گفتم، اینی جست. بعد از مساوی نام فانکشن است، بعد از انگل بریکت در داخل ازی تگ نیم داده میشه، تگ نیم گفته میشه. خود اینجا فانکشن گفته میشه، نام فانکشن، دیجا تگ نیم گفته میشه. و باز تمام اینا که یک جای میشه، باز چی را تشکیل میده؟ تگ HTML اور کد HTML. قسمی که قوس باز قوس بسته مساوی نام فانکشن، تمام اینا یک جای میشه، یک فانکشن انجام میده. خلاص شد؟ سوال خو نیست دی؟ ها؟ سایکو هر کد از خود باز داره، هر کد از خود چی داره؟ بسته داره. شما یک فانکشن که استفاده میکنین، اول قوس باز میکنین پرندیسیس، وقتی که فانکشن ساحه را انتخاب کردین قوس بسته میکنین. و دیجا همچنان سایکو کد باز و کد بسته. استارت تگ کدی که باز میشه به شکل باز میشه، این را استارت تگ هم میگه یا اوپنینگ تگ برش هم میگه، end تگ یا کلوزینگ تگ برای زیاد میکنه. هر کدی را که باز میکنی به شکل باز میشه. مثلا یک ساحه را بولد میکنم بی، this is nice، این بولد شوه. وقتی که بولد میخواستی شوه خیر در داخل تگ باز و تگ کلوزی را بگی، کد باز و کد بسته. این کد بسته ازی است، به شکل کد ازی باز میشه و به شکل پس چی میشه؟ کلوز میشه. کلوز و بازش هر دوی شکل است، خب فقط یک فارورد سلش بده. اگر اینمی کد ما بسته نکنم، چقدر معلوماتی را که ما در قسمت پایین بعد از this is nice نوشته میکنم کلی اینا بولد میشه، افکت بالای اینا اپلای میشه. چرا کد باز شده بسته نشده، افکت افتاده میره بالای دیگر هم. اگر باز این کد بسته کنی
یعنی کدام تکسی که در داخل تگ باز و تگ کلوز قرار داره افکت تنها بالای زی مفته. اگر پیش از این هم باشه افکت نداره و اگر بعد از این هم باشه افکت نداره. تنها چیزی که در وسط کور است. مطلب رسید؟ یعنی استارت تگ برای زیاد میکنه یا اوپنینگ تگ، کد باز و ایره کد بسته، کلوزینگ تگ یا اندینگ تگ. سوال خونه تشریحات است، عملی آسان است. اول اینمی تشریحات شاید بگیرین. element خودش چی را میگه؟ عنصر را میگه. elements means عناصر. an element consists of an opening tag, contain and closing tag. For example, strong, bold text. strong سایکو یک دانه از را گفتم بنام چیات میکنه؟ ایرا بنام چیات میکنه؟ یک تگ است کنه سایکو انگل بریکت. ای انگل بریکت از در داخل تگ نیم یوز شده، یه خود از یک کد شد، یک کار انجام میده. کدام کار؟ یک تکس بولد میکنه برات. وقتی که تو ایرا باز هم کنی و پس دوباره بستهش هم کنی و معلومات هم در داخل زی قرار دادی، ایرا بنام یک الیمنت حالیات میکنه. بنام یک الیمنت است. یعنی تنها خود زیرا تگ HTML یا کد HTML یاد میکنه. وقتی که باز و بسته هر دویش یک جای میکنی، باز برایش یک الیمنت گفته میشه. رسیدی مطلب شنی؟ قسمی که دوجه strong هم مثال داده. strong هم به خاطر بولد کردن است. strong nice و strong باز دوباره کلوز کرده. چی است؟ بازش کنم آیسته آیسته کلش میرسه، ولی را خودت کنسپت بگی بعد از او باز خب خیره سپوز تو بی ولی نمیفهم. یعنی گیم بازی باز ما شما پسند میکنیم. سگیره سیو در دسکتاپ به نام خالد دات HTML ایراد داون. همین تکست با کدام شکل حالا دیسپلی میشه؟ با شکل بولد است یا نیست؟ اگر ما در قسمت پایین معلومات نوشته کنیم علی رسایی کن دیسا ای بولد است نیست. کدام چیزی که در بین تگ باز و تگ کلوز قرار داره افکت تنها بالای زوم افته و یک کار مشخص انجام ده. رسیدی مطلب شه؟ بالای زی پسان میمی بر خود تایتل هم گرفته www.google.com. الیمنت خو فهمیدین تگ بسته و تگ باز هر دویشه بنامشات میکنه یک الیمنت و یکیشه بنامشات میکنه تگ. Types of HTML tags. tag با چند رقم است؟ There are two different types of tag. دو رقم tag وجود داره. یکی container elements یا container tag است. Container tags contains start and end tags. Container element یا container tags او tag های را میگه که هم باز داره و هم کلوز داره. ایرا elements یا container elements یا container tags گفته میتونه. و empty elements یا empty tag کدام تگ های را میگه؟ او تگ های را میگه که باز میشه کلوز نمیشه یا کلوز داره باز نداره، یک طرف است. یعنی گاهی باز میشه بسته نمیشه و گاهی بسته میشه باز نمیشه. ایرا فکرتان باشه. سایکو container elements او تگ های را میگه که هم باز داره و هم کلوز داره. مثلا سایکو دی ساحه HTML باز شده و پس دیگه HTML چی شده؟ کلوز شده. شده یا نشده؟ BR دیگه باز شده
بی تگ بی باز شده و دیجا تگ بی کلوز شده. بادی دیسا باز شده و دیجا پس شده کلوز شده. و بعض تگ هاست که تنها فرض مثال باز میشه کلوز نمیشه، او را امتی تگ یاد میکنه. کنترل اس فار اگزامپل سه که تنها باز شد یک افکت دیسا هفتاد، یعنی را بنامی امتی تگ یا امتی کنتینر هم یادش میکنه. مطلب شنه رسیده؟ فهمیدین؟ سوال باشه، مشکل؟ فوتوشاپ آسان بود یا این آسان است؟ کدامش؟ ای؟ would be class as an element this HTML produce the output bold text. enemy code را که کنی output نتیجه از چی است؟ خود text bold میکنه. produce means to show something. و دیجا سوال باشه، یکی شمتی تگ است. سمتی تگ او تگی را میگه که باز میشه کلوز نمیشه یا کلوز میشه باز نمیشه. و کنتینر elements یا کنتینر تگز او تگی را میگه که هم باز میشه و هم کلوز میشه. این فرقش است. خلاص مثال بسیار زیاد مثال است، بسیار زیاد مثال است. مثلا سعی یکی از مثالای دیگه ای است که ما در نوتپد معلومات به این شکل تایپ میکنم، خب وقتی که این معلومات ما در وب پیج میبینم تمامش در یک لاین دیسپلی میشه. است یا نیست؟ خودیجا یکی از امتی تگ ضرورت است. بی آر بریک لاین با شکل کلوزی استفاده میشه. کنترل اس و دیسا ریفرش لاین بریک کرد. یا همچنان یک تکست که میخوای که ایتالیک کنی I means ایتالیک بالای زینا بعدن من خو حال اگزامپل چیزی که تشریح کردیم و او را اگزامپل میتم. سعی کنی تک هم باز شد و هم دوباره کلوز شد، یعنی پیش از این تک کدام تکسی که دیجا قرار داره افکت بالای زی نمفته و بعد از این همچنان کدام تکسی قرار داره بالای زی هم افکت نمفته، تنها بالای کدام مفته او تکسی که در باز و کلوز قرار داره، در بین تگ باز و تگ کلوز. یک ریفرش در میسا سعی کن از این پیشتر ایتالیک نشده و از این هم به این طرف ایتالیک نشده، در بین باز و کلوز چیزی که است. رایت؟ سوال question نه سوال دیجا ایرا نوٹ کو HTML version or version of HTML. version های HTML شما اینی ورژن انشاءالله میخوانید HTML5 بعد از HTML5 CSS هست. faster ها؟ خورد است. صحیح شد؟ Since the early days of the web, there have been many versions of HTML. بسیارم بند کردید گرمی. Done? Yes. So the first introduced in 1991, second HTML 2.0 introduced in 1995, so HTML 3.2 introduced in 1997, HTML 4.01 introduced in 1999, HTML introduced in 2000 year,
and the last HTML5 introduced in 2012. So XHTML stands for Extended Hypertext Markup Language. XHTML means Extended Hypertext Markup Language. X means extended. EXTN, extended. DED, extended. And the last one is HTML5, Hypertext Markup Language, which is the latest version of HTML. After this version, introduce CSS, Cascading Style Sheet. We will discuss inshallah about CSS in the future days. Done? ये स्ट्रक्चर कोड इसको बकदम शक्ल कोड में शा قسمی که اگر پیشتر متوجه شده باشی اول ما HTML باز کردم بعد از باز HTML کلوز کردم یعنی بخاطر چی HTML باز و HTML کلوز میکنم در بین HTML باز و HTML کلوز کدام کد را که میکنی تنها نتیجه زمو دیده میشه مثلا شما تنها اجازه دارین که در داخل ازی ارگانایزیشن درس بخونی یعنی اجازه نداری که در خانه همسایه بری درس بخونی اجازه داری نداری اجازه نه یعنی مطلب وقتی که تو کدینگ میکنی ساحه را برات مشخص میکنی که در بین ازی باید که کدای ما دنس شود اگر پایین ازی کد کنی نتیجه نداره و اگر بالا ازی کد کنی نتیجه نداره و این به خاطر چی مشخص میکنیم چرا کامپیوتر بشناسه که کدام لنگویج کار میکنه HTML کار میکنه Hypertext Markup Language و بعد از اون تایتل که یک تگ است که را تشریح میکنیم که با واسطه از ما میتونیم یک تایتل در یک وب پیج بریم وقتی که یاهو را در ادرس بار تایپ میکنی www.yahoo.com دایرکتلی در تایتل بار هم yahoo.com نوشته میباشه نه تایتلش دیسپلی میشه خیر اگر میخواستی که برای یک وبسایت یا یک وب پیج یک تایتل اساین کنی توسط تگ تایتل میشه که برش تایتل میدی و بعد از تایتل این تگ هیدر خود CSS این هیدر است بالای زی هیچ بس نمیگیریم چرا که هیدر جدا یک بس داره کلش تشریح کردیم بادی وقتی که معلومات در داخل وب پیج قرار میده تگ بادی خودش چی را میگه جسم میگه نه یعنی جسم یک وب پیج چی تشکیل میده بادی توسط از این بادی میتونین که شما معلوماتتان در داخل وب پیج انسرت کنید اگر تگ بادی نباشه هیچ کدام معلومات در صفحه اینترنت دیده نمیشه و هیچ یک هیرینگ وان است پاراگراف است بالای هر کدام اینا بس میشه سعی کیجا اینمی نوت پاتا اول دیجا HTML باز شده صحیح سنه و در قسمت پایین HTML پس کلوز کردیم یعنی در داخل HTML باز و HTML کلوز ما لنگویج خود مارکاپ کار میکنم زبان HTML میخوام که در داخل ازی کار کنم اگر ازی خارج باشه باز ریزالت برات نمیده ساحه را ما بر خود مشخص کردم و بعد از اون تگ تایتل می سایکو این وب پیج از خود یک تایتل داره یا نداره www.google.com هر کدام اینا را یکی که تشریح میکنیم و بعد از چی می بعد از تایتل بادی است بادی یعنی با واسطه از این تگ بادی است که معلومات در داخل چی دیسپلی میشه در داخل صفحه دیسپلی میشه اگر امی بادی نباشه بادی رو ریموو کردم معلومات هم ریموو کردم مثلا در داخل تگ تایتل اینا معلومات دیگه تایپ کردم این را کنترل پلاس اس و دیگه من رفرش میکنم معلومات تمامش ریموو شد یا نشد و اگر باز دیگه تگ بادی را یوز کنی بعد از تایتل دیگه پاس کلوز کن و حال بادی را یوز کن تگ بادی و بادی را همچنان کلوز کنترل اس و دی ساحه یک رفرش معلومات پس آمد یعنی نمی تگ بادی است که معلومات در صفحه منظم میسازه هر رقم وب پیج را که میبینی تمام معلومات در داخل کدام تگ است تگ بادی است بادی را خود میفهمین چی را میگه هیومن بادی و وب پیج بادی خود نمی صفحه است بادی از این وب پیج از کجا تا کجا است این از این ساحه تا با نمی ساحه این را بادی یاد میکنه
HTML tag قسمی که دوجه HTML باز شده بود. The HTML element. HTML is the first tag of an HTML document. It tells the browser that all information contained within the opening tag and the closing tag. هدف HTML باز و HTML کلوز چی است؟ که برای وب براوزر نشان میده. چی را نشان میده؟ این معلومات ما را نشان میده. تمام معلومات ما را دیسپلی میکنه در داخل چی؟ در داخل وب براوزر. خب وقت برای دیسپلی میکنه وقتی که تو HTML باز کنی و HTML کلوز کنی و کامپیوتر بشناسه که کدام لنگویج کار میکنه. سیمپل ساده. تگ head means header. این براتون دیسپلی نمیشه. خب اسپیشلی سیمپل ساده برات بگیم که بعد از خود HTML CSS کاسکیدینگ استایل چیزی که بخیر خواندیم بالاش بس میگیریم خود اینجا همچنان تشریح کردیم. The head tag comes directly after the HTML tag and before the body tag. پیش از چی می؟ پیش از تگ بادی می و بعد از چی استفاده میشه؟ بعد از تگ HTML استفاده میشه. The tags used within this element are not displayed on the web page, on your web page. استفاده میشه خب مگر در وب پیج کدام افکت نداره. فرض مثال دیگه من یوز میکنم تگ هیدر مانا میده و پس دوباره تگ هیدر کلوز کنترل پلس اس و دی ساها رفرش کدام افکت دی آمد؟ افکت دی نه آمد. خوی وقتی استفاده میشه وقتی که شما CSS استفاده کنید و استایل های CSS تمامش در داخل تگ هیت می. simple other title tag. Title element. The title element is placed within the head element. The words between the opening title tag and closing title tag will be displayed at the top of the web page in your browser. سعی در بین تگ تایتل باز و تگ تایتل کلوز کدام معلوماتی را که درس میکنی و در تاپ قسمت بالای چی دیسپلی میشه؟ براوزر. سعی دیگه نوشته است www.google.com. اگر شما ای را از گوگل به افغان تبدیل کنید afghan.com ای را کنترل اس و بعد دیسا رفرش دایرکتلی به چی تبدیل شد؟ افغان. و دیسا همچنان www.afghan.com تایتل برای دیسپلی میکنه. البته از نامش معلوم است که تایتل است که هیدینگ. فرق تایتل و هیدینگ چی است؟ تایتل و هیدینگ title و heading you discuss in MS Word. title و heading از هم چی فرق داره؟ title کس فهرست است. tag body است. the body element comes after the head element and contains all your web page content means محتویات. تمام محتویات گفتم در داخل چی قرار میگیره؟ در داخل تگ بادی که بدون از هیچ امکان نداره که معلومات در داخل وب پیج قرار بدی. The closing tag body comes directly before the closing HTML. سایکو پیش از کلوز کردن HTML خود تگ بادی را کلوز کردیم و بعد از چه استفاده میشه؟ بعد از تگ هید استفاده میشه نمیشه؟ تگ بادی. خو هیت مهم نیست، هیچ را یوز نکو، فکر کو که بیخی هیچ نیست. بعد از تگ تایتل تگ بادی دایرکتلی در وب پیج استفاده میشه. تگ بازش به این شکل است و تگ کلوزش به این شکل است. نکست پاراگراف است و این تگ های دیگه است که تگ پی پاراگراف که در خود صفحه یک پاراگراف جور میکنه که پاراگراف چی رقم جور میشه بالای هر کدام اینا بس میگیریم. HTML ادیتور. HTML در کدام پروگرام ها کار شده میتونه؟ در این پروگرام ها کار شده میتونه. تکست پد است، نوت پد است، نوت پد پلاس پلاس، فرست پیج است، کافی کپ است و همچنان پیج بریس. دی سافتور ها میتونی کی را کار کنی. و the last but not least HTML information. What is web page? Web page چی را میگه؟ The combination of text and picture is called web page. مجموعه از معلومات و تصاویرها را به نام چی میکنه؟ وب پیج. یا وب پیج میگن یا داکومنت HTML میگن. یک صفحه اینترنتی را که باز میگیریم بدری برای صفحه اینترنتی میگن. در انگلیش برای چی میگه؟ وب پیج یاد میکنه. و این وب پیج تشکیل از چی است؟ تشکیل از معلومات و تشکیل از
تصاویر ها هست. یعنی اینا که یک جای میشه باز چی را تشکیل میده؟ یک وب پیج را تشکیل میده. وبسایت چی را میگه؟ What is website? The collection of web pages is called website. چندین وب پیجی که با هم یک جای میشه چی را تشکیل میده؟ وبسایت را تشکیل میده. مثلا وقتی که شما فیسبوک تان باز میکنین، بالای هر چیزی کلیک میکنی یک صفحه برات باز میشه نمیشه، همون صفحه یک وب پیج است، خب چندین وب پیج یک جای شده یک وبسایت را تشکیل داده. Web server. What is web server or search engine? The collection of website and web page is called web server or search engine. Search engine search چی را میگه؟ engine چی را میگه؟ ماشین. یعنی وقتی که شما google.com نوشته میکنین، این google.com وبسایتش از کجا سپورت میشه؟ دایرکتلی از امریکا سپورت میشه. اول دوجه سرچ میکنه، میبینه، بعد از باز دیجا برات نشان میده. یعنی نمی وبسایت ها، امی وب پیج ها تمامش از انجن خود سرچ میشه و بعدا ریزالتش باز برات دیده میشه. یعنی مجموعه هر دوی زیر چی تشکیل میده؟ سرچ انجن تشکیل میده. و the last one, any problems؟ سوال، مشکل. این درس یک روز بود. سوال، مشکل. That was theoretical. و ما شما در چی کار میکنیم؟ خب نوتپد پلس پلس با دیگه صنفا کلش در نوتپد کار کردیم. خب نوتپد پلس پلس ادوانس سافتیر است. چی رقم اینستال میشه؟ سیمپل، ساده. سافتیرش این سافتیرش است. این نوتپد پلس پلس است. اینی لنگویج ها دیش کار شده میتونم سایکو ادای اسپی اسمبلی ایدیت پی لنگویج ها سی شارپ سی لنگویج سی شارپ سی پلس پلس است کیمل و سی میک است که سی بول. اینی لنگویج ها کلش دیش کار میشه. قدر لنگویج ها سی در همین نوتپد پلس پلس کار شده میتونه. وی بی اس ویژوال بیسیک است. بسیار زبان های دیگه هست. خب ما شما بالای چی کار میکنیم؟ بالای HTML. اول HTML باز میشه و HTML پس چی میشه؟ کلوز. بعد از باز چی میشه؟ تایتل www.google.com هر چیزی که میدی تایتل پس کلوز کن و بعدا تگ بادی را باز کن. تگ بادی را در داخل تگ HTML کلوز کن. ایرا کنترل اس در هر جایی که سیوش میکنی، مثلا بنام خالد خواست زاهد دات HTML ایرا سیف و دیسا همین چیز قسمی که در نوتپد کار کردن. خب مگر ای ادوانس دار است در کدام جایی که اشتباه میکنی او را باز برنگ رد یا بک رنگ برای دیسپلی میکنه و دیگه که باز اشتباه کنی دی نوتپد باز او را برای دیسپلی نمیکنه. این کلش پلین تکست است، ساده است. کلش میبینی ساده دار شده. سابق که بود کلش دی کار میشد و تا فعلا هم در کل صنفا کار کردیم دی کار کردیم. و ریکارد ناو در کلاس شما در نوتپد پلس پلس است و کوشش کنید که درس بخونید و پس در کدایزی که تغییرات می آورد یا ما میخوایم که دیگه کد دی کنم خیر چطور دی کد کرده میتونی رایت کلیک کو edit with notepad plus plus directly notepad plus plus باز میکنه دی چینجز بیاری. یا اگر در نوتپد ساده میخواستی که دی چینجز بیاری رایت کلیک open with notepad. اگر این هم برات مشکل میشه نوتپد پروگرام باز کن این وب پیج بھی در داخل ازی پرده کوڈ هایش برات نشان میده. There are several ways to edit this web page codes. بس است یا پیش بریم؟